نیست. من گفتم عجیب است وقتی که یک چیز خریداری میکنی پیش آدم ماهر میبری که ژاپنی است یا نه، این مارکه اصل داره یا نداره. به خاطر که تاوان دنیایت میشه، نقصان و ضرر دنیوی برات عاید است، در پیش چند ماهر میبری که ای تا پیش اصل است یا نه، ای مال اصل است یا نه. خو لیکن در دین خود که موضوع آخرتت برش وابسته است، سرنوشت جهنمی بودن و جنتی بودنت بر از او موقوف است، در این مورد وقت نداری، در این مورد سوال نداری، به الله چی جواب میگی؟ گفت من چی بفهمم؟ من گفتم خلاص برات میگم، کوتاه برات میگم. تو اول برو با مو عالم و مولید بگو که حنفی میگیره خدا، بگو مولوی صاحب ما در کدام مذهب هستیم؟ گفته مذهب حنفی. برات میگه جواب. بگو امام ابو حنیفه گفته که نیت به زبان شوه، شاگردایش گفته، خودشان کرده. اگر برات جواب مثبت دادن که بله کرده یا گفته، بگو سندش بکش در کدام کتاب گفته. بعد از او بگو که امام ابو حنیفه ی حکمه بنا بر فیصله و گفتار و دلیلی از پیغمبر علیه السلام گفته یا خودش از جان خود گفته. پدرش گفته نمیتونه که از جان خود گفته، مجبور است سند و دلیل برش ارائه بکنه از حدیث پیغمبر. اگر ارائه کرد بسر و چشم بپذیر، اما که از پیغمبر ارائه نکرد، باز دیگه تو کدام را تعقیب میکنی؟ امو روش پیغمبر صلی الله علیه وسلم، خیر الهدی هدی محمد صلی الله علیه وسلم، یا کدام طریقه را؟ در حالی که وجود نداره. این به طور مثال برش گفتم که بیادرکم تو دین داری، پشت دین برآمده، خود مسلم و مسلمان تلقی میکنی، باید دینت اساس داشته باشه. ما مردم میگه در مورد علما ما را در شک مندازه، ما در شک نمیندازیم. مقام و منزلت او عالم توسط خطا شدن یک مسئله و 10 مسئله و 100 مسئله او پایین نمیآید. پیشتر گفتم که وا به قصد خلاف قول پیغمبر قول نکردن و اجتهاد کردن، خطا شده، الله برش اجر میده. لیکن تو معلومات حاصل کردی، تو برات معلوم شد جناب عالم، زمانی که موضوع برات معلوم شد که بله از پیغمبر نیت ثابت نشده در زبان، اینه به طور مثال میگم، از صحابه ثابت نشده، از تابعین ثابت نشده، ائمه دین ما هم نگفته، پس این بدعت ما چرا عملی کردیم؟ از این مفاسد بزرگ دیگه پیدا شده. تلاوت قرآن مردم میکنه، قرآن ختم میشه، سجده تلاوت نمیکنه. وقتی سوال میکنی چرا سجده میکنی، میگه نمیکنی، میگه نیتی شاید ندارم. در جنازه قطعت پایه چپرکت از مرده را گرفته در قبرستان میره، وقتی جنازه استاد میشه برش میگی بیا نماز بخوانیم، گفت نیتی شاید ندارم. روزه را نمیگیره، نیتی شاید ندارم. مردم ایران است که غسل کردن چی رقم نیت بکنیم؟ عجیب گپ است. تا الحال تو عالم امی ملت خود نفهموندی که نیت قصد و اراده قلب میگه. بس اگر سجدی تلاوت است، اگر نماز است، هر چیزی که است قصد و اراده میکنی، بس کفایت میکنه، همین نیت است. تا امروز در چقدر فسادات این امت مبتلا شده، او تو جناب عالم یک روز در منبر به مردم همین گپ واضح نمیکنی. باز چطور میگی که فإن خیر الهدی و این خیر الهدی هدی محمد صلی الله علیه و سلم؟ عالم مسئولیت داری، خو عوام تو هم مسئولیت داری. پشتش بگرد، پشت حق طلب بکو، اساس دین پیدا بکو. کدام را برویم؟ رای پیغمبر یا رای کسی دیگری را؟ بعد از او پیغمبر علیه السلام میگه و شر الامور محدثاتها، بدترین کارا او کاری است که در دین نو پیدا شده، خب به نام دین معرفی شده، در دین پیدا شده جدید. معلوم میشه که این در خیر القرون نبوده، پیغمبر علیه السلام انجام نداده، دستور نداده، صحابه کرام نکرده، پیغمبر ترغیب نداده. خو لیکن تو پیدا کرده و به مردم دین معرفی کرده، این را جز دین جور کرده. پیغمبر علیه السلام میگه و شر الامور محدثاتها و کل محدثه بدعه. پیغمبر میگه هر چیزی جدیدی که در دین سند و دلیل نداشته باشه این بدعت است. بدعت هم ایجاد چیزی جدیده میگه. و کل بدعت ضلاله، هر بدعت گمراهی است. در یک روایت نسائی رحمت الله علیه آمده و کل ضلالت فی النار،
تمام گمراهی ها در آتش است. این نتیجه را اگر پیغمبر بیان هم نکنه خود ثابت است. چوبکی در آتش بندازی آتش میسوزانه شو نمیسوزانه. دلالت نتیجهش جهنم است، آتش جهنم است. این حدیث ام المؤمنین مادر مؤمنه عایشه رضی الله عنها که حدیث متفق علیه است، او تشریح میکنه. پیغمبر علیه السلام میگه من احدث فی امرنا هذا، کسی که پیدا میکنه فی امرنا، دی دین ما، دی نظام ما، هذا که نمی دین است، پیدا میکنه در دین ما. خب گوشتان بگیره. این را کمی تشریح میکنم به خاطر که وقتی که شما میگه به مردم که اینی کار بدعت است، مولا صاحب دیستی میگه این لنگی که در سریت است، این لنگی را پیغمبر نپوشیده بدعت است، این پتو در جانیت است بدعت است، این لاسپیکر بدعت است، این فرشه که آوار کرده بدعت است. و جناب عالم سوال بکو که کدام بدعت؟ پیغمبر بدعت فی دین ناروا گفته، گمراهی گفته، در دین بدعت کو. این خود در دین نیست. پتو در دین است؟ مسئله دین است؟ لاسپیکر مسئله دین است؟ علما نوشته میکنه که یکی بدعت للدین است، یکی بدعت فی الدین است. پیغمبر صلی الله علیه و سلم بدعت فی الدین گمراهی گفته. در نظام قانون الله تبارک و تعالی تو چیزی را پیدا کنی به مردم دین معرفی میکنی. یکی بدعت للدین است. فی الدین، دین مقصود است، او للدین وسیله هست. یک آدم در نماز جمعه در موتر میه، یک آدم در بایسیکل میه، یک آدم در موتورسیکل میه. این وسیله است برای آمدن. اصل مقصد نماز جمعه است. تنوع یا تغییر در ذرایع و وسایل این پروایی نداره. ما آواز خود توسط لاس میکشم، یک ذریعه است. این را ما دین نمیدانیم. پیغمبر که میگه من احدث فی امرنا، فی امرنا فی دیننا، در دین ما. کدام دین؟ در تشریح آیت الیوم اکملت لکم دینکم هم براتان گفتم. او دین که به پیغمبر علیه السلام به کلمه هازا برش اشاره میکنه. هازا در لغت عربی یک نفر مشخصه که انگشت برش میگیری اسم اشاره است. به پیغمبر مجموعه دین پیش رویش وجود داره، در ذهنش است و برش میگه دمی دینی که فی الحال مشهور است، معلوم است، هر کس میدانه. در این دین چیزی را پیدا کنه. ما لیس منه، آن چیزی که از دین نیست، سند و دلیل نداره، او چی است؟ فهو رد، او مردود است، او قابل قبول نیست، او پذیرفته نمیشه. تشریح کرد برای ما که در دین چیزی را پیدا کنی که از دین بشماری، موجب ثواب بدانی، قابل عزت و احترام بدانیشه، اونو وقت ولی از دین سند نداشته باشه. اگر سند داشت بازور بدعت شرعی گفته نمیتانیم. چرا که پیغمبر علیه السلام گفته کل بدعت چیسته؟ ضلالت. هر بدعت گمراهی است. کدام بدعت؟ بدعت شرعی گمراهی است. بدعت غیر شرعی که بدعت لغوی برش میگیم، نواوری هایی که فعلا در این دنیای حاضر شما میبینه از قدیم چیزی هم باقی نمانده، مکمل تبدیل و تغییر کرده، این کلش خیر گمراهی است؟ نه، این گمراهی نیست، بله این وسیله هست. ما کلام الله را توسط ازی شنواندم، اما کسی دیگری ساز و سوری داده پخش میکنه. این آله است، این اختیار خود نیست، پیش توست. دلیل میگیرن. عمر رضی الله عنه تراویح را گفت که نعمت البدعت هی، بهترین بدعت امی تراویح است. او بدعت، کلمه بدعت عمر رضی الله عنه لغتا استعمال کرده، او بدعت شرعی نیست. چرا؟ بدعت شرعی خود دلیل نمی داشته باشه. او تراویح خواندن به جماعت سند و دلیل داره یا نداره؟ داره. پیغمبر علیه السلام چند شب؟ 3 شب با صحابه کرام نماز تراویح را یا قیام اللیل برش میگه، این را با صحابه به جماعت انجام داده. این بدعت شرعی شد؟ نه. از او خاطر این بدعت لغوی است. باز یک تعداد میخیزه میگه بدعت تقسیم میشه، یکی حسن است یکی سیئه است. این خود تو معارضه میکنی با سخن پیغمبر صلی الله علیه و سلم.
پیغمبر علیه السلام میگه کل بدعت ضلاله، هر بدعت شرعی گمراهی است. او تو جناب میگی که نه، بدعت دو قسم است، هر بدعت گمراهی نیست، بعضی بدعت ها حسن است. در کدام کتابا که تقسیمات کرده، اول بعضی علما مفهوم و مقصد زیر ندانسته، یک تعداد که علمای دانسته است دانسته و تقسیم بدعت لغوی را کرده، نه بدعت چی را؟ شرعی را. بدعت شرعی تقسیم قبول نداره، بدعت شرعی کلش چی است؟ گمراهی است. خب پیغمبر علیه السلام برای ما طریقه خود گفت که بهترین راه و روش راهی کیست؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم. در حدیث دیگه پیغمبر دیگه هم تشریح میکنه من عمل عملا لیس علیه امرنا، کسی که یک کار انجام میده و نباشه بالای از او دستوری ما دستور نداده باشیم و او مردم کار انجام میده، فهو چی است؟ ردون، او مردود است.